سلام های فراوان خود را خدمت تمام بینندگان عزیز تلویزیون ایمان و به خصوص پروگرام جهان ورزش تقدیم می دارم. امیدوارم همه شما خوش و آرام و صحتمند باشید. قسمت اول پروگرام ما اخبار سقوط برای فوتبال افغانستان در ردبندی فیفا. در آخرین ردبندی فیفا برای تیم های ملی مردان جهان، تیم افغانستان با از دست دادن 46 امتیاز 20 پلاس سقوط کرد تا به رتبه 150 دنیا نزول داشته باشد. علت اصلی سقوط 20 پلایی فوتبال افغانستان کم ارزش شدن امتیازات قبلی تیم ملی فوتبال عنوان شده است. ردبندی فیفا به اساس امتیازات 4 سال اخیر هر تیم ملی است. افغانستان دو سال پیش در ماه سپتامبر 2013 در جنوب آسیا قهرمان شد و امتیازات زیاد در ردبندی فیفا کسب کرد. بعد از گذشت دو سال این امتیازات 50% ارزش خود را از دست داده است. از طرف دیگر افغانستان در دو مسابقه اخیر خود شکست خورده و هیچ امتیاز کسب نکرده است. افغانستان در جنوب آسیا هنوز در جایگاه اول است و در مرکز آسیا پس از تیم‌های ایران، ازبکستان و قرقیزستان چهارم است. تیم ملی فوتبال افغانستان در قاره آسیا جایگاه 22 را در اختیار دارد. امارات اولین حریف جوانان فوتبال افغانستان در مقدماتی زیر 19 سال آسیا. در اولین شب دور مقدماتی مسابقات زیر 19 سال آسیا، تیم جوانان فوتبال کشور ما امشب در گروه سوم این رقابت ها برابر تیم قدرتمند امارات قرار می گیرد. اماراتی ها پیش از این در سال 2008 میلادی قهرمان جوانان آسیا شده بودند و دوبار هم به مقام سومین مسابقات دست یافتند. رقابت های گروه سوم مقدماتی جوانان آسیا با میزبانی فلسطین در 20 مقدس برگزار خواهد شد. در دیگر بازی این گروه فلسطین برابر هند به میدان خواهد رفت. تیم ملی فوتبال جوانان افغانستان در ادامه این رقابت ها یک شنبه برابر میزبان گروه فلسطین بازی خواهد کرد. قرار از 10 تیم اول و پنجم تیم دوم برتر گروه ها به دور نهایی این رقابت ها که سال آینده میلادی با میزبانی بحرین برگزار می شود صعود کنند. فوتبال افغانستان در دار برگشت رقابت های مقدماتی جام جهانی 2018 امشب مهمان سوریه است. ملی پوشان فوتبال کشور در حال پا به دیدار برگشت در برابر سوریه می گذارند که در بازی رفت و در ورزشگاه سامان الائمه مشهد با نتیجه 6-0 تن به شکست سنگین داده بودند. این بازی ساعت 8 شب از تلویزیون های طلوع و لمر به گونه زنده پخش خواهد شد. رقابت های شنای جام صلح و دوستی با شناسایی چهره های برتر پایان یافتند. در پایان این بازی ها امین حمیدی به حیث بهترین شناگر این دوره از پیکارها برگزیده شد. این رقابت ها با حضور 180 شناگر در 5 رده سنی برگزار شده بودند. در پایان این پیکارها جواد رضایی، ابراهیم امینی، فهیم منانی، امین امیدی و امان امیدی مقامهای قهرمانی را در ردههای سینی بزرگسالان، جوانان، نوجوانان، نونهالان و کودکان به دست آوردند. امروز ما تانستیم 18 چهره برتر و مسابقات آبازی معرفی بکنیم. یک سال شده بود در نمی ورزش بسیار علاقه هم داشتیم برای شنا بودم. یک سال شده بود که نمی ورزش را گرفتم. فدراسیون شنا میگوید که تا یک ماه دیگر یک مربی ایتالیایی برای تیم ملی دختران و دو مربی امریکایی برای تیم ملی مردان به کابل خواهند آمد و به این ملی پوشان آموزش های فنی و حرفه‌ای شنا را آموزش خواهد داد. تیم ملی ورزش های زورخانه افغانستان با دست آوردن یک مدال طلا، 8 نقره و 2 برنز از رقابت های زورخانه قهرمانی آسیا دیشب به کشور برگشت. شمار زیادی از دلبستگان ورزش های زورخانه برای پذیرایی این مدال آوران به میدان هوایی کابل آمده بودند. اولین دوره رقابت های فوتبال نوجوانان قهرمانی کشور از بگرام آغاز شد. در این مسابقات که در زون های مختلف برگزار خواهد شد، بیشتر از 400 تیم فوتبال در رده سنی نوجوانان از 15 ولایت کشور حضور دارند. در آغاز این مسابقات که در بگرام افتتاح شد، تیم های فوتبال نوجوانان 72 تیم از 3 ولایت پروان، کاپیسا و پنجشیر حضور دارند و برای کسب مقام قهرمانی با هم رقابت میکنند. با پایان یافتن رقابت در زون های مختلف از هر وزن یک تیم منتخب برای حضور در رقابت های سرتاسری قهرمانی افغانستان حضور پیدا خواهد کرد. به منظور توسعه و گسترش ورزش در سطح روستاها و ولسوالی ها و همچنان رشد استعدادهای ورزشی و شناسایی چهره های برتر، لیگ فوتبال در 120 ولسوالی کشور از 15 ولایت برای یک سال برگزار کردیم.
قرار از این مسابقات بین بیشتر از 400 تیم فوتبال در جریان یک سال برگزار شود. مسابقات پله به پله از سطوح ولسوالی ها بالا آمده در سطح ولایات، در سطح زون ها و بالاخره در سطح مرکز مسابقات به شکل منظم برگزار میشه. بر جوان ها بسیار رول مهم داره که در بعضی از این ولایت ها میبینیم ما که بسیار بچه ها بازی میکنن ولی اقتصاد ضعیف از همی سر تیم زیان رو میدنن بازی ها برآورد کنن. اینا رو یک صحبت کردن یا برای جوان ها بسیار فایده های زیاد داره. آمدیم در یک پروسه یک افتتاحیه بود، در افتتاحیه آمدیم به او خاطر آرمه خواهیم به تیم ملی افغانستان را پیدا کنم، به او خاطر تمرین بیشتر ضرورت داریم. مسافه خیریه کرکت در کابل برای هموطنان قندوزی تیم‌های کرکت الف و انکشافی افغانستان امروز در یک بازی خیریه مقابل هم قرار گرفتن تا جامعه ورزشی افغانستان همدردی خود را از اتفاقات اخیر در قندوز نشان دهد. این بازی با حمایت نشراتی تلویزیون‌های جهانی آریانا و آریانا نیوز و همکاری کرکت بورد افغانستان برگزار شد. قرار است تمام درآمد حاصل از این مسابقه کرکت به آسیب دیدگان و بیجا شدگان مردم قندوز برسد. در این مساف که در ورزشگاه ملی کرکت کابل برگزار شد، ابتدا تیم کرکت الف 215 دوش را در 20 آور برای تیم انکشافی تعیین کرد. تیم انکشافی هم با از دست دادن تمام بازیکنانش در آور 19 موفق نشد هدف تعیین شده را پوره کند تا اینکه تیم الف کرکت برنده این بازی شود. این مسابقه در حال برگزار شد که تیم ملی کرکت افغانستان صبح فردا در اولین بازی دوستانه رسمی در زیمبابوه برابر این تیم قرار می‌گیرد. تیم ملی 19 سالگان و تیم الف کرکت کشور در اکدیدار خیریه در برابر هم به میدان رفتند. هدف از برگزاری این دیدار کمک به بیجا شدگان ولایت قندوز گفته شده است. گفته می شود که پول به دست آمده از فروش تکت و یک مقدار کمک دیگر از سوی بورد کرکت کشور به بیجا شدگان قندوز داده خواهد شد. برای برگزاری دیدار خیریه برای کمک به نیازمندان ولایت قندوز است. این نخستین بار است که کرکت بازان کشور برای کمک به بیجا شدگان ولایت قندوز در یک دیدار دوستانه کرکت در برابر هم سفارایی می کنند. در دیو دفعه را چه چوم رایه در از یه سل افغانی تکیرتیه و در افغانستان در کرکت بورد اداره بام خپل سه مالی لگه پدی بانیا چی بی در با در قندوز آقا جنگ زپول و خلگو تا و آقا ماجرین چی دلتا کابل تر آقا دی یا پخپل ولایاتو که دی در او سر بنیخ بانیخ و در غمکاری و آقا تور کول که گی انشالله. در پایان این بازی 20 آوره تیم کرکت الف کابل موفق شد با تفاوت 96 دوش تیم ملی 19 سال را شکست دهد. رقابت های تکواندو گرندپری یا جایزه بزرگ و انتخاباتی المپیک 2016 میلادی یورو روزهای 24 و 26 میزان به میزبانی شهر منچستر انگلستان برگزار خواهد شد. در این رقابت ها 32 نفر در رده‌بندی المپیکی تکواندو دعوت شدند. کرکت افغانستان در برابر زیمبابوه شکست خورد. در این دیدار نخست بازی را میلی پوشان کشور آغاز کردند و در آور 34 با از دست دادن تمامی بازیکنانش 122 دوش را برای زیمبابوه هدف تعیین کردند. بازیکنان زیمبابوه هدف داشته را در آور 23 برآورده ساختند و پیروز شدند. تیم ملی کرکت افغانستان در دومین دور 5 آوره به روز یکشنبه بار دیگر در برابر زیمبابوه سفرایی خواهد کرد. با پوزش تیم ملی کرکت افغانستان 123 دوش را هدف تعیین کرده بود. 18مین دور رقابت‌های مجدنی غیر حرفه‌ای قهرمانی جهان و انتخابی المپیک ریو 2016 میلادی در دوحه قطر پایان یافت. تیم کیوبا به مقام قهرمانی رسید. در این دور از رقابت‌ها 260 مجدن از 73 کشور جهان حضور داشتند. در پایان رقابت‌ها کیوبا با 4 مدال طلا، 2 نقره و 1 برنز بر سکوی قهرمانی جهان ایستاد. مرحله چهارم تور دوچرخه سواری جاده های چین با برتری رکابزن ایتالیایی برگزار شد. این مرحله که به مسافت 136 کیلومتر از جنجو تا زیجینگ برگزار شد، ماتیو گاواتسی از ایتالیا با 3 ساعت و 4 دقیقه و 1 ثانیه زودتر از رقیبانش از خط پایان گذشت و بر سکوی قهرمانی ایستاد. دیداری دیگر به مسافت هندوستان خواهد در بنگلور هند. اون بازی رو هم لحظه به لحظه نتیجه رو خدمت شما عرض می‌کنیم. فرصت برای بازیکن ژاپن، یک ضربه آکروباتیک که از پشت محوطه شش قدم علی رغم واکنش اویس عزیزی، ضربه کاپیتان ژاپنی‌ها به بیرون میره. هاراگوچی خودش حرکت می‌کنه، یه پاس رو اونجا پشت محوطه جریمه مهیا می‌کنه، ضربه که می‌زنه توی دروازه. گل اول ژاپنی‌ها روی همین صحنه به ثمر می‌رسه. پاسی که دادن 10مین دقیقه مقاومت افغانستان رو میشکنه. این ضربه که به ثمر رسید علاقه من شیجه بلند
اویس عزیزی مجددا رو به عقب، حالا ضربه‌ای که از راه دور میزنه اونجا و یه لحظه اشتباه دروازه‌بان، فرصت و میرفت گل دوم به ثمر برسون با بد شانسی بازیکنان ژاپن، ضربه‌ای که میزنن توپ به بیرون میره. اصلا یه لحظه انگار توپو ندید اونجا با برخورد به زمین، مسیر توپ عوض شد. این ضربه حاسبی و ضربه سری که در حالت نامتعادل اوکازاکی در مقابل چشمان جلال الدین میزنه و تو به بیرون میره. کاگاوا پشت محوطه جریمه به عقب میبره، ناگاتومو بلند ارسال میکنه، ضربه سر و میره که دروازه باز بشه، فرصت و علارغم تلاش دروازه‌بان تو در قرار دروازه قرار میگیره که داور گل رو قبول کرده. بله گل رو قبول کرد و کار 2-0 میشه. موریشیگ موفق میشه گل دوم رو به ثمر برسونه. ببینید این ارسالی که انجام شد، ضربه سر ابتدایی رو خود موریشیگ میزنه، هوندا کنترل میکنه، مجددا موریشیگ و تراش و شیرجه بلندی که اونجا انجام میده، اویس عزیزی توپ در قرار دروازه قرار میگیره. ببینید خودش ضربه سر اول رو زد، دفعه اول از عزیزی. فکر میکنم توپ به بیرون رفته بود، به نظر میاد توپ به بیرون رفته بود. یه مقدار اینجا باید این حق بازیکنان افغانستانی بود. دستشون بلند میکنه به کاگاوا در عرض، فرصت، ضربه که میدن روی خط دروازه، توپ رو مهار میکنه، چقدر اعتراض میکنه اونجا. اما در این دار یه چیز در حدود 5-6 هزار تماشاگر در ورزشگاه حضور داره، شاید هم 1-2 هزار تا بیشتر، اما اون انتظارا برآورده نشه. فرصت برای بازیکن ژاپن توی دروازه قرار میگیره. یه لحظه اونجا غافلگیر شدن مدافعان افغانستان و گل دوم خودش رو میزنه کاگاوا. ببینید حرکتی که اونجا انجام داد پاراگوچی و گل سوم تیم فوتبال ژاپن در 50مین دقیقه این دیدار توسط کاگاوا به ثمر میرسه. توپ یه لحظه میخواست نمایشی اونجا کار بکنه. امیری، ناگاتومو داخل محوطه جریمه، واسه بازیکن ژاپن یه ارسال رو انجام میدن، ضربه سر و میرفت لحظه باز بشه که به کورنر میفرسته توپ رو. تلاش زیادی رو به خرج داد اونجا اویس عزیزی و با کمک جلال الدین توپ به کورنر رفت. رو به جلو اجازه نمیدن ژاپنیا کیسو که هوندا صاحب توپ میشه. کاگاوا 1-2، فرصت و گل چهارم به ثمر میرسه و ژاپن 4-0 جلو میفته و بالاخره گلزنی هم میکنه اونجا اوکازاکی. اوکازاکی موفق میشه که ببینید روی این حرکتی که انجام دادن و دروازه بدون دروازه‌بان رو روی این پاسی که داد یاماگوچی گل چهارم هم زد. دو بازی که از این گروه برگزار شده تا به این لحظه البته 10 گل رو به همراه داشته. هوندا خیلی نخواست خودش رو کیسو که هوندا درگیر بکنه، حالا خودش داره به توپ 1-2 انجام میده. پشت محوطه جریمه زبش اوپر راست، فرصت و گل پنجم. یه لحظه اشتباه از مدافعان در رفع توپ و گل پنجم هم برای بازیکنان ژاپن شکل میگیره. حالا خودش دو گله میکنه اوکازاکی. ژاپن طرفداران اندک جواب ببینید ضربه که کیسو که اون رو زد، مدافع میانی تیم فوتبال افغانستان و حدید مصطفی که اونجا حضور داشت نتونست توپ رو دفع کنه. حدید مصطفی توپ به بدن امین برخورد کرد، جامون اونجا یه شماره 5 زمیر داوودی و جام جهانی و جام ملت آسیا داره برگزار میشه. یه لحظه فرصت برای بازیکن ژاپن داخل محوطه جریمه ارسال انجام میده، ضربه که میزنه و توی دروازه قرار میگیره. قاطی میکنن اونجا مدافع و دروازه‌بان افغانستان و نهایتاً گل ششم توسط کیسو که هوندا به نظر میرسید که به ثمر رسید در 73مین دقیقه. گل ششم تیم فوتبال ژاپن. ببینید داخل محوطه جریمه و ضربه‌ای که کیسو که هوندا میزنه به هم میریزه خط دفاعی رو اونجا، حرکتی که انجام داد حاسبی، ارسال داخل محوطه جریمه و نهایتاً کیسو که هوندا لبش رو یه تیکه میزنه و توپو در آستانه ورود به دروازه به کورنر میفرسته. Ladies and gentlemen, let's welcome the teams of Nepal and Afghanistan.
آدمی دست مان بادرو کیپا سوادگرو تیم نپال افغانستان لای राष्ट्रीय धुन बजाउन गइरहेका छौं राष्ट्रीय धुनको सम्मानका लागि कृपया आफ्नो स्थानबाट उभिदिनु होला लागि हामी अनुरोध गर्न चाहन्छौं
jersey number 2, Kedaya Kurese is replaced by jersey number 9, Al Ahmad Mansouri. Thank you.
all forces. Syria scored by player number 9, Mahmoud Al-Mawas. هدف لمنتخب سوريا سجله اللاعب رقم 9 محمود
مشاهدينا موجود قدام لخط جبس الغفوره، هو النجم الخطير خير العمري يسجل هدف اول من خطا كبير موجود ورا في دفاعات افغانستان. ادي العاد، ادي العاد، عرضيه استعمل حلوه قوي للشيخ. تقب سنابرو متقدم على ارضه بهدف واحد مقابل للشيخ، والهدف براسيه ذهبيه لنجم النجوم النجم الخطير خير العمل في الدقيقه 72 من اللقاء. واحد للشيخ، هذا هو خير العمري مقابل شيء امام منتخب فيتنام في مباراه المجموعه طبعا السادسه. هذه العاده الهدف الجميل، هدف جميل قوي قوي، هدف جميل قوي، راسيه حلوه للنجم السنغافوري، السنغافوري محمد ازوان، مصوبه قويه من اللمسه الواحده بقدم النجم الخطير النجم الافغاني اميد، ولكن في نص المرمى احضر الحارس. هذا هو حسن الامين مع الكوره، ابو علي مع الكوره، الهجمه بعرضيه عاليه راسيه قويه خطيره جدا، مش ممكن مش ممكن، اللاعب خيزان من على خط المرمى يطلع الكوره بره، مش ممكن، متابعه فراسيه رائعه من اللاعب. افغانستان که شامل چهار ولایت است، هرات، بلخ، کابل و بامیان، لحظات برتر دیدار برگشت این دو تیم میبینیم. موقعیت دارند بازیکنان هرات و این فرصت که به گل تبدیل شد، یک در مقابل صفر میشه و در مجموع در دو دیدار رفت و برگشت تا اینجای کار هرات پیروز این دیدار است، دو در مقابل یک میشه نتیجه در دو دیدار، و اینجا در دیدار برگشت یک در مقابل صفر میشه و خوشحالی بازیکنان هرات. موقعیت دیگر بر بازیکنان بلخ و گل مساوی که به ثمر رساندن در پایان نیمه اول و یک در مقابل یک شد، همه چیز مساوی شد با این گل. شبانه در ترکیب بلخ با شماره 11 گل زنی کرد، نیمکت ذخیره های بلخ در تصویر میبینیم. ویسل پایان البته نیمه اول و نیمه دوم که آغاز شد و نیمه دوم بازیکنان بلخ خوب آغاز کردن و این فرصت که به گل تبدیل کردن، دو در مقابل یک شد، در مجموع سه در مقابل دو بسود بلخ. خوشحالی بازیکنان بلخ و باز هم شبانه گلزنی میکنه. موقعیت دیگر بر بازیکنان هرات و اینجا در دو مرحله توپ در اختیار میگیره دروازه‌بان و این فرصت خوب گلزنی که در پایان نیمه دوم بازیکنان هرات داشتن که نتونستن دروازه بلخ باز کنن. اگر گل میشد کار به تساوی کشانده میشد و به ضربات پنالتی میرفت بازی. کارنر بر بازیکنان هرات و این هم ویسل پایان این دیدار و بلخ میره به فاینال رقابت ها و حریف تیم کابل میشه. دو یک و در مجموع سه دو بلخ میبره هرات و به فاینال رسید.
تورنمنت بانوان افغانستان شامل ولایت های هرات، بلخ، کابل و بامیان. امروز تیم کابل به مساف بامیان رفت و در اولین فرصت در دقیقه پنجم مدین عزیز دروازه بامیان را باز کرد. لحظات برتر این بازی رو میبینین و نیلاب محمدی هم توپ ارسال کرد بر مدین عزیزی و در دقیقه پنجم کابل را پیش انداخت. مدین عزیزی با گلی که به ثمر رساند. دوباره موقعیت داشتن بازیکنان کابل و این هم گل دومه که به ثمر رسید و عادلک گل دوم به ثمر رساند. بازیکن شماره 9 تیم منتخب کابل و 2-0 پیش افتید تا دقیقه 11 و در دقیقه 11 این گل به ثمر رساند و این هم گل سوم بازیکنان کابل. گل سوم که به ثمر رسید، مثلثی که پاسکاری کردن و مدینه عزیزی گل دوم خود در این دیدار به ثمر رساند و سامیه هم فرار کرد، اشتباه خط از خط دفاع تیم بامیان و گل چهارم که به ثمر رسید. 4-0 بشه نتیجه و نیلاب محمدی هم ارسال، البته این توپ ارسال کرد و دروازه بامیان باز کرد برای بار پنجم و 5-0 شد در دقیقه 29 این دیدار. نیلاب محمدی که بهترین بازیکن میدان هم شد با پای چپ ضربه زد و ضربه آزاد دیگر بر بازیکنان کابل و مدینه عزیزی هم گل دوم خود به ثمر رساند روی این حرکت و گل ششم کابل. گل ششم کابل این گونه به ثمر رسید. دوباره پیشروی بازیکنان کابل و نیلاب و نیلاب محمدی هم از یک زاویه بسته گل دوم خود به ثمر رساند و گل هفتم تیم کابل. در نیمه اول 7-0 شکست داد تیم کابل بامیان را و بر اختکن رفتن بازیکنان. نیمه دوم هم جذاب دنبال شد، آغاز نیمه دوم و این هم گل مونا که به زیبایی هرچی تمامتر به ثمر رسید. بازیکن شماره 17 مونایی که در نیمه دوم به میدان آمد یک گل زیبا را به ثمر رساند. خب یک پنالتی که این پنالتی را هم از دست دادن بازیکنان کابل و نتانستن که گلزنی کنن. سپس بازی ادامه یافت و این هم از راه دور این ضربه را ارسال کرد و گل دیگر که به ثمر رسید. تورنمنت بانوان افغانستان با اشتراک 4 ولایت از ولایت هرات، بامیان، کابل و همچنان بلخ در دیدار نهایی کابل به مساف بلخ رفت و این گل اول بازیکنان کابل است که به ثمر رساندن. مدینه عزیزی با این گل ششمین گل خود در این رقابت ها به ثمر رساند. خوشحالی بازیکنان زردپوشان کابل. لحظات برتر این بازی عادله پاس میده بر زهره فقیری، زهره فقیری هم شوت میکنه و این شوت بازیکنان کابل هست که از بالای دروازه به بیرون میره. موقعیت دیگر بر بازیکنان کابل. نیلاب محمدی فرصتی را داشت که گلزنی کنه در این دیدار. 5 گل است در این رقابت ها. مدینه عزیزی هم 6 گل است. فرار عادله، پاس رو به بیرون و ریحان امیری توپ در اختیار میگیره و توپ جمع میکنه. خب نیمه دوم با اون فاصله 1-0 آغاز شد. 1-0 کابل پیش است و این گل دوم بازیکنان کابل است و مدینه عزیزی که گل دوم به ثمر رساند و گل هفتم خود در این رقابت ها در 3 دیدار 7 گل به ثمر رساند. خوشحالی بازیکنان کابل، مونا محمدی، نیلاب محمدی و فرصت دیگر بر بازیکنان کابل و بر گل سوم و گل سوم که حالا به ثمر میرسد توسط فرشته شیخ میری. فرشته شیخ میری هم در این دیدار در ترکیب اصلی قرار داشت و گل برتری را به ثمر رساند. گل سوم این دیدار و گل چهارم که مونا محمدی، مونا امینی به ثمر رساند این گونه و 4-0 میشه نتیجه. کابل با این نتیجه قهرمان تورنمنت. خودت را باور کن با کمیلم
لب ما را پر پس تا سهر چیزی نمانده از کی پای داری تا سهر چیزی نمانده از کی پای داری کوی نوزا خیم را بردان تا شبه دریا جاری کوی نوزا خیم را بردان تا شبه دریا جاری I'm
نظریات می داشته باشین لطفا با نمره تلفنی 510-377-6500 ما به پایان رسیده. شما رو به خداوند کریم رحیم می‌سپارم با امید دیدارتان تا هفته آینده. خداحافظ.